به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام به همه دانش آموزان پایه هفتم. میخوایم نمونه سوال فصل دوم رو حل کنیم. بچه اولین سوال گفته حاصل عبارت‌های زیر رو به دست بیارید. خب ما برای پیدا کردن حاصل عبارت‌ها اگه یادتون باشه گفتیم باید مختصر نویسی کنیم. مختصر نویسی یعنی چی؟ یعنی پرانتزهای اضافه رو خط میزنیم. بچه منفی 24 رو مینویسم. مثبت بیرون پرانتز میدونیم بی تاثیره. پس کاری به کار مثبت نداریم. پرانتز عدد بعدی رو میزنیم و منفی 26 رو مینویسیم. حالا دو عدد هر دو علامت ها یکیه، به اینا میگیم دوست. دوستا رو جمع میکنیم میشه 50 و یکی از منفی ها رو براش میذاریم. خب حالا توی این عبارت پرانتز بزرگ داریم. ببینیم وقتی عبارت های طولانی به ما میدن اول باید اولویت بندی ها رو رعایت کنیم. میدونیم اولویت اول با پرانتز بزرگه، پس اول میریم سراغ پرانتز های بزرگ. خب داخل پرانتز اولی تقسیمه. تقسیم رو چه شکلی حل میکردیم؟ اول علامت ها میگفتیم منفی در منفی میشه مثبت، 14 تقسیم بر 7 میشه 2. حالا میریم سراغ پرانتز بزرگ بعدی. داخل پرانتز بزرگ بعدی یه عبارته. نگاه کنین، منفی 7 رو می نویسیم. منهای بیرون پرانتز یعنی عدد بعدی رو قرینه کن. قرینه منفی 10 میشه مثبت 10. حالا دو عدد دشمنن، دشمنا رو کم می کنیم میشه 3. 10 بزرگ علامت بزرگ رو میذاریم. حالا ما بینش چیه؟ ضرب. یعنی باید مثبت 2 رو ضرب در مثبت 3 کنیم. مثبت در مثبت میشه مثبت 2 3 تا 6 تا.